زای تالار من خواستم بیمار، خدا کنه شما نباشین بیمار. جلالی صاحب جان. یک روز رفتم در معاینه خانه، یک دکتر شش تو واری قد داشت. تو خو قد داری نگفتی کی واری؟ کی واری؟ زنی عدنان سمی واری. خب نگفتی دکتر چی کار میکرد؟ چی کار میکرد؟ کشتیکجی زنانه صحیح میکرد. من خو گفتم تو مرد هستی چرا کشتیکجی زنانه رو صحیح میکنی؟ میگه بیادر تو تابال خبر نداری؟ میگه حقوق زن مرد مساوی است. خب باز که پیشتر رفتم چشم در بودزی خورد، گفتم دکتر صاحب بودز خودت است؟ چی میگه؟ از خودم از مشکوک کسی نه. گفتم دیشب در پالی خانه ما تو یک دکتر بودم تو یک بودز ما گم شد. گفت نه یا سونس، گفت از یک مریض دیگه از فیس ما را مکمل نداده ما بودیش گرفتی. خب خوشیشتم سر چوکی مرا گفت بگو مرض ایتا. گفتم دکتر صاحب یک دو مرض دارم، برکی خرز دارم، کارو فروش دارم، یک چرز دارم، سر کنیم ملت مردم افغانستان قرض دارم. گفت بگو مرض ایتا. گفتم مرض ولی من نمیست که هر وقت چشمای ما بسته میکنم یه جایی نمیرم بجوز یک جایی. نگفتی جلالی کجا؟ کجا؟ دان مکتب دختره را. مرض دوم نمیست که همیشه بخشیم روز 80 تا پایم نبه. نگفتی از بچه از دختره؟ از بچه از دختره. نه از بچه از نه از دختره است. شرکت است میگه بخشید پیسه پرتو. خب این همی اسناتا بود که می دکتر پای مکش کده میگه چی بالا بوی میتا. گفتم بویش کم است؟ نه گفت دقار خدا شوی زیاد است. گفتم چی کنم؟ نه پای غریب کار است. چی میگه؟ این نظم پای تو خید نمیپره. ما خود نظم دست سعی میگه دالی نظم پای. گفتم تو که بخشید گفتم حقوق زن مرد مساوی است. نه حقوق زای بدن مساوی است. گفت از اینجا خود چیزی فهمیده نشد بیا که ما منزل بالای تسایریم که مسائل گرفت کم زد. گفت بر پدری مرز نالت بخی پوپنک زدیشه. ما گفتم دقار خدا شوی سعی کدم تانگ کدا نکدا باشی. چی میگه یک تا بغلت گوشت؟ گفتم غرض نکی امنیت تو نالا گرفته. گفت دیگه اش دسترت. گفتم غرض نکی پیسه داره خدای وطن امنیت سر خدا میگیره. ما مردم غریب چیزی نداریم خواستیم موجودات استفاده میکنیم. حالا خب گفتم چی بگو چی مرض دارم؟ نگفتی جلالی چی گفت؟ چی گفت؟ ما رو گفت تو مرض قرتک داری. ما گفت مونو بورسلی بیچاره را مرض قرتک گرفت که 6 سال تا اونو تافلک یک جای میزد. هیچی میگونه مایکل جکسون هم قرتک گرفت. گفت متنا گفت من خبر دارم از اصل داستان ازو. گفت مایکل جکسون در تمام دنیا پف کرده بود که ما در هر عالم موسیقی رقص میکنم. در افغانستان در دشت ورچی دعوتش کردیم دادم برادم کرده بود. خب حالی که نشده دکتر میگه کم نبیم چی میگونه بارک بو ما ایسیام مرض قرتک داره. هی گفتم روسیا نگم از خاندان از وا دختر گرفتیم در بسته خاندان یگونه موسی است. گفت چه ثبوت داری؟ گفتم اون وقت که جنگ جهانی شروع شد نه تمام خانواده در جای پناه برد. خانواده از جای پیدا نکرد مجبور شد مدنگ سنزغالت کم شد و بدبختانه و با ما پیدا شد. خب اون خو گفتم برا که ما مرض قرتک زد. اون قرتک زد رئیس جمهور شد. از ما هم گفت یک انت قرتک زیاده سی تداوی نکن انتخابات کم شد رئیس جمهور شد. این همیجا بود که سر نوکر خود صدا کرد. گفت ما تو عملیات میکنم. گفت میرزایی کمپانی کو بیر وسایلی کی عملیات میکنیم. مرا چی میگه عاقبته؟ ما گفتم تو عملیات کو ما عاقبتم چی میگه؟ تو بین عملیات موری ما قص کی بگیرم. گفتم ما قط حلال کو چی میگه؟ دای وطن حلال و حرام علی کیس. این همیجا بود گفته اگانتا اون نوکرکش هم خود دیال گیر شده کل جای. گفت بیا مرزا کی خانه تا بخیال مزالی آباد خطا خورده. اون نوکرکش هم چی میگه؟ دکتر صاحب گفت اگه قطر خوب تا زالی آباد خطا خورده. گفت اگه قمرانه تا ما فکر میکنیم بخی از خانه علم فرهنگ خطا خورده. تشکر. با افتخار مریضه که خورتره کما این ضرور است که باید ما ایره معاینه کنم که مریضی ازی چی است. روی تا سونما کو؟ مقصد چی رو نزنی؟ نمیزن. روی تا سونما کو؟ یک ذریسو؟ بعد نرمکه گوشش استخوان داره. این اشتراک کننده شمارش ما بود. عسکری سے تخلص میکنه. اینا با قضیه دیگه صدیقه جان میگه که چطور بود. طنز خود بسیار مقبول گفتن اما بعضی وقتا از خط مبر آمدن و برشان 7 نمره میتونم. به افتخار 7 نمره. فخری صاحب. والا ما هم گفتیم در مجموع 10 نفری که انتخاب شده بسیار طنزای خوبش میگن و طنزای یعنی انتقادای بسیار خوبش در طنزای خود میگنجانه. شکیب جان عسکری در از اول تا حالا یعنی متر طنزای عالی گفته. بنان این دفعه هم طنزش خوبش بود. 7 نمبر ما برش. به افتخارش.
شیب افتخار چک تشکر. کاکا آصف شکیب جان عسکری نظر به سن خود گفتارش بسیار مقبول بود و در طنزش هم یگان گپکای بسیار مقبول داشت که بر رمز و کنایه گفته شده بود و یک نمبر به خاطر که سنش خورد است مزیات میتمش 8. تشکر. افتخار 8 نمبر. تشکر از شما. اینال دیگه از شکیب جان عسکری خواست میکنیم که لمبر قد چبلقه و کلاوشه خود برای شما تقدیم کنه که شما برای زیر رای بده که تا کدام بیادر قندم تا کدام حقیقت امامی باشه. اگر باز میخواهید احمد شکیب عسکری برتان طنز بگم در 1.2010.8 از طریق 8656 و 456 اسمس کنید بازم داشتی برچی پل خشک بخش ما میرسه. تشکر. تشکر. وقت تانه نمیگیریم، گرمی است، وقت هم قیمتی است. میریم بیادر قندم به خاطر یک وقفه کوتاه. واه واه.